سلام دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به برنامه گرین واک. امیدوارم که هر جایی از دنیا که هستین خوب و خوش و سلامت و پر انرژی باشین. امروز داریم میریم به دریاچه چیتگر و ببینیم که میگن تهران دریا داره. چجوری این دریا بزرگه کوچیکه میشه تو شنا کرد؟ مایه‌مون رو برداریم بیاریم بپوشیم، یا اینکه فقط باید نگاه کرد و لذت برد؟ دریاچه چیتگر یا نام دیگرش دریاچه شهدای خلیج فارس که بزرگترین دریاچه مصنوعی ایرانه، که در اینجا یه محل ایدئال برای دوچرخه سواری، پیاده‌روی و تفریح‌های سرگرم کننده مثل پیکنیک، شب‌گردی‌های خاطرانگیز عاشقانه شما میتونه باشه. امکانات و تفریحات این دریاچه چیتگر به این صورت، غیر از این که بخواین حالا پیاده روی کنین و طبیعت گردی کنین در این مجموعه بزرگ، قایق سواری یکی از تفریحات دیگه این مجموعه است که شامل 2 مدل قایق پدالی و قایق موتوری که هر دوتا باید هزینه پرداخت کنین تا به مدت 30 دقیقه تا 1 ساعت بتونین از اون استفاده کنین. تفریح دیگه این دریاچه ماهیگیریه در دریاچه که هزینه ماهیگیری بدون امکانات مجموعه حدود 50,000 تومانه. یکی دیگه از تفریحات هم دوچرخه سواریه که میتونید دوچرخه هم اجاره کنید و داخل پیست دوچرخه سواری مشغول دوچرخه باشید. یه تفریح دیگه هم هست که یه شهربازی کوچیکه در قسمت ضلع شمال شرق و غرب دریاچه چیتگر که اونم جالبه. تفریح بعدی که میخوام براتون بگم کارتینگه که میتونه برای علاقه‌مندان به این تفریح سرگرمی جالبی باشه که در قسمت غرب دریاچه قرار داره. چرخ و فلکی دریاچه چیتگر هم از دور مشخصه و میتونین از این چرخ و فلک استفاده کنید و بلیطش حدود 50,000 تومانه. این چرخ و فلک در شرق دریاچه قرار داره و حدود 40 متر ارتفاع داره. ماشین برقی یا همون ماشین کوبنده یکی دیگه از تفریحات مهیج اینجاست که میتونید از این هم استفاده کنید و هزینه این ماشین برقی ها حدود 25,000 تومان، دقیق نمیدونم ولی حدود 25,000 تومان. سیرک تهران هم در همین منطقه واقع شده که بعضی موقع دایره و میتونید از سیرک هم استفاده کنید. و در آخر هم زیپلاین با 120 متر طول که واقعا مهیجه و حدود 14 متر هم ارتفاع داره که این هم تفریح جالبی میتونه باشه. حدود 60,000 تومان هم بلیط این تفریح. اگر به دنبال رستوران شیک و جذاب در این مجموعه میگردین میتونین از بامبلند استفاده کنین، چون بامبلند چسبیده به دریاچه چیتگره و میتونین به اونجا برین و از امکانات اونجا هم استفاده کنین. که من حتما یه ویدیوی دیگه از قسمت بامبلند این مجموعه براتون تهیه میکنم و اونا برای همه دوستان عزیز شیر میکنم.
یه شب میشه میگه بریم به سمت بالا. چرا بالا؟ اونجا شما. چه فاصله بالاخره آب میریزم داخلش از اتوبوس
اینا فکر کنم دور اینجا رو میزنن دیگه، دور دریاچه رو. تور دور دریاچه. دور دریاچه. خبری؟ نه قشنگ قصه پرت شده که پرت شده عربی هم نوشتن. گنجش دوستم. از این عکس قدیمی ها، از این عکسی که ما بزار سالش مامانی که مجبور کرده از آب
خب دوستان عزیز، متشکرم که تا اینجای برنامه منو همراهی کردید. خوشحال میشم که کانال را سابسکرایب کنید، لایک کنید، انتقاد پیشنهاد دارید کامنت حتما بذارید. تا دیداری دیگه و ویدیوی دیگه همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.